سلام و درود دوستان، اومدیم با قسمت هفتم، اشتباه نکنم امیدوارم درست گفته باشم، با قسمت هفتم آموزشمون یا شاید هم هشتم برای ادامه ساخت ربات تلگرام. دوستان مرحله بعد یه سری توضیحات راجع به بحث پروسس منیجمنتمون و اینا بهتون دادم. الان اومدم من یه سری اصلاحات داخل این استراکچر دادم و اومدم با همدیگه کاملش کنیم و بریم جلوتر. دوستان من فانکشنی داشتیم که انگار بگیره یک پروسسی رو اگه وجود داشت، من اینو بهتر کردم، اسمش رو get next process. بهتون میگم چرا next process if exist، remove next process if exist و can remove process اینجا گذاشتیم. do process مسیج رو میگیره که از کتابخونه نوت تلگرام بات ای پی آی بهتون جلسه اول دوم بود، آره جلسه اولمون بود، بهتون گفتم نوت تلگرام ای پی آی استفاده میکنیم و یه آپشنزی میگیره که یک کیوز اینامه و یک کیو پروسس اینام. اوکی، خب بریم اول این دوتا رو بسازیم که بهتون بگم داستان چیه. یه پوشه اینامز درست میکنم. داخل این میگم که queues dot enum dot ts export enum. دوستان اگر که این چی میگن خدایا اسمش من یادم میره، از این حالا جلوتر بهتون میگم. خب جاب منیجر بهتون گفتم کیوز اینام هم ساختم و اینو در حال حاضر چون چیزی نداریم من اینو میذارم همینجا و ایمپورتش میکنم. یک کیوز پروسس اینام هم داریم. دوستان اگر که میخواین حمایت کنین و از آموزش های ما خوشتون اومده تو زمینه بحث نست.js تلگرام، خیلی خوشحال میشم. حتما زنگوله رو بزنید، سابسکرایب هم بزنید که آموزش های جدیدی که میاد حتما بهتون اطلاع بده. خب دوستان میام اینجا، من دو تا قسمت داریم، یک کیو اینام داریم، یک کیو پروسس اینام داریم. بذارید اینم من ایمپورت کنم تا بهتون بگم کارش. خب دوستان کار کیوز اینام چیه؟ یا بهتره بگیم جابز اینام، این اسم قشنگ تره. خب جابز اینام من اسمشو عوض میکنم، صف هم میشد جاب هم میشد، فرقی نمیکنه. یعنی بذارین اصلا همه رو به کیو بریم، اینطوری بهتره که باز اسم خیلی چند در چند و چیز نشه. اولین کاری که ما داریم اسمشو میذاریم اینتری. خب What is entry؟ اولین ورودی که کاربر به سیستم ما میکنه، یا به طور کل انگار بگیم جابش تموم شده، وارد سیستم ما شده، خب بهش میگن اینتری کردن. طرف اولین کاری که میکنه وارد صفحه اینتری میشه توی سیستم ما. خب اولین پیامی که میده وارد ربات ما شده بهش میگیم اینتری. تو مرحله بعدی ممکنه این اینتری چندین پروسس مختلف داشته باشه. مثلا میگیم entry first کمک کنین entry first input اولین ورود، یا entry input. تفاوت زیادی با هم ندارم، من entry input فعلا میذارم باشه entry input. خب و ارورش به خاطر چیست؟ خاطر اینکه من اینجا کلاس زدم نام. خب entry input دوتا اینا همون درسته. میایم اینجا بهتون اینا رو توضیح میدم دقیقا دارم چیکار میکنم جلوتر. و فعلا در حال حاضر قسمت جاب منیجرمون تمومه. همین قبل بدونیم یک کیو داریم که میشه روالمون. بذارید من روی این اکسل توضیح بدم. what is queue؟ منظورم از کیو یا جاب چیه؟ همون جاب درست منظورم. به فرایند شاپ کردن چیه؟ به فرایند شاپ کردن و خرید کردن یا بای کردن مثلا میگم فرایند شاپ. یعنی اگه بخوام تو این ربات بنویسم اینجا یه گزینه شاپ هم بعد اضافه کنم، خب که انگار بهش میگم فرایند شاپ. داخل این قسمت میتونم بیام پروسس های مختلفشون رو بزنم. مثلا بزنم شاپ select products، shop go to payment،
اینجا استپ هاشو می نویسم. خب حالا مثلا معادل خودش فعلا بذارم. خب نمونه مثال دیگه. بعد شما میگی آقا یک نفری هست که توی صف یا جاب شاپه که الان در پراسس یا استپ فلانه. حالا اگه که بار اول باشه که پیام میده، میره تو قسمت سلکت پروداکت و میگی زمانی که این جابش به پایان رسید میگی چی؟ یه نکست پروسس براش میسازی که قراره بیاد پرداخت کنه، یعنی پیام بعدیش باید بیاد پرداخت کنه انگار این محصولاتی که انتخاب کرده رو. اوکی، یه همچین فرایندیه. فرض کن شما میای سلکت میکنی، تو پروسس برات میشه چی؟ از کیو شاپ، پردازش شاپ، سلکت پروسس برات اجرا میشه. تو همین مرحله که داره این انجام میشه، برای تو next process create new process، next process برات ساخته میشه که باید بری پرداخت کنی و سیستم به طور پیش‌ورد زمانی که تو پیام میدی میاد میگه چک میکنه آقا تو پروسس دیگه ای برات از قبل ثبت شده که در ادامه این فرآیند داشته باشی. اگه داشتی اونو میگیره میخونه میبینه تو بعد میرفتی به گو پیمنت، پس دو پروسس بر اساس این گو تو پیمنت هست که تو الان باید بری پرداختت رو انجام بدی و طبق اون برات انجام میده. حالا ما تا اینجای کار رو رفتیم، یه توضیحات کلی بهتون دادم. فعلا من فرایند شاپ رو از توش پاک میکنم چون فرایند آثنتیکیشن یوزر با یوزر متفاوت باشه رو میخوایم ایمپلمنت کنیم و بریم جلوتر تا برسیم به اون قسمتی که میخوایم. سپاسگزارم دوستان در اینجا همراه هم بودین. مرسی. بدرود.